صبح بخیر بچه ها، اینم از جایی که اومدیم. حالا اینجا میریم خود روستاست، اینجا روستای مهدی رجست. میریم بالاتر، از اون بالا من باز براتون فیلم میذارم. اونجا میخواییم پرواز کنیم. بچه ها اینجا روبرومون دیشب نشونتون دادم همون دریا هست و اینجا محل تیکافه که حالا این زمین های اطراف هم خریداری کردن یا اجاره کردن و یه محیط خیلی بازی رو برای تیکاف ایجاد کردن. این همون کلبه که ما دیشب کباب خوردیم. اینجا هم سر صبح تقریبا ساعت های 9 اینا 10 مربیا دارن با بیگینرها صحبت میکنن یا با شاگرداشون که تا وقتی هوا آرومتره بتونن، باد ملایمی هست برای سولو شدن خوبه، تو این تایم بتونن پرواز کنن. پارکینگ خیلی خوبی داره، دستشویی داره و خیلی بوفه خیلی مجهز و فعالی داره و جایی که برای نشستن هست و میتونید بیایید علاوه بر پرواز از بقولی فضا و منظره و ویو اینجا هم لذت ببرید. و بچه بریم چند تا تیک آف ببینیم. تو این تایم که صبح بود باد خب صفر بود، همینطور که دارید میبینید از سمت شرق یا سمت راست بالا تاک میخورد. علت این که باد لوکال اون تایمی که اونجا ما بودیم شرق بود و باد از شرق میزد، به خاطر این برای اینکه بتونید تیک آف خوبی داشته باشید باید کمی متمایل به شرق باشید، یا تو سایت مهدی رجه حداقل از اون درختایی که سمت دست راست سایت هستن حدود 10 متر 15 متر اینورتر تیک آف بکنید، چون ورتکسی که پشت درختا ایجاد میشه وقتی باد شرقه، البته ها اگر باد روبرو باشه یا از سمت غرب به وضع از سمت بهشهر نکا اون ورتکس ایجاد نمیشه، ولی وقتی باد شرقه باید دقت کنید که تو سایت مهدی رجه این بنده خدا اولین بارش بود داشت پرواز بلند سولویش انجام میداد، جیغ عجیب غریبی کشید. دقت کنید دیگه، وقتی جهت باد خیلی مهمه، همیشه باد نما باید زیر از گوشه چشم، حالا از هر جای چشم میخواید حتما دقت کنید باد نما رو ببینید، که تیک آف خیلی مهمه و آرامشتون رو حفظ کنید. اصلا به بال نگاه نکنید، سعی کنید بال رو حس بکنید و وقتی کاملا مطمئن هستید از تیک آف، مثل این بنده خدا که من اونجا بودم گفتن که گفت که چون اطمینان 100% نشدم فلر کردم اونجا. و ببینید باد صفره یا گاهن گاست شدیدی داره و بال رو میخوابونه یا اصلا بال پیشروی نداره بازی میکنه. زمانی که خب بتن آفرایزر میکنید خیلی مهمه. اینجا این کار اشتباه بود، یهو جفت بره کارو میکشه پایین، اون هم دقیقا جایی که از زمین بلند میشه. آروم قدمای بلند با قدرت بسته به بادی که دارید، جهتش، سرعتش، میتونید خیلی آروم تیک آف بکنید و اجازه بدید که از محل تیک آف یا اون لبه تیک آف دور بشید. به محض اینکه دور شدید 20 متر 30 متر 40 متر اون حاشیه امن و امنیت ایجاد شد، میتونید سیت بشید و به راحتی ادامه مسیرتون بپردازید. حتما از دوستاتون، از اونایی که واردن تجربهشون بیشتره، بخواید که کمکتون کنه، چک کنه تجهیزاتتون رو، کارابینا رو چک کنه، حق تقدم رو رعایت کنید. اونی که جلوتر تیک آف میخواد بکنه بالش بالا هست پایین هست، اینجا به دقت کنید ما دوتا بال به هم برخورد میکنن، در حالی که بال زرد عقبی بلندش کرده بود، بالش رو هوا بود، جلویی باید وای میستاد بال قرمزه که ایشون تیک آفش رو کامل بکنه بعد بالش رو بلند بکنه. اینها تو سایت هایی که خب شلوغ هست مثل مهدی رجه باید رعایت بشه.
فکر کنم آخرین تیکاف این بخشه و بریم ادامه تیکاف ها رو ببینیم. Sometimes it is disaster, sometimes we are free. Oh, you take the long way to stay close to me. I don't want another, I just want to breathe. ببین عقاب خیلی، عقاب که حالا هر پرنده بلند پروازی، معمولا بچه پاراگلایدر پروازی همیشه چششون دنبال این پرنده هاست، چون دنبال اینن که هوای ترمیک پیدا کنن و توش پرواز کنن. امروز هم روزی بود که حامد بچه بود که میخواست سولو بشه، بعد کوچولو خب بالاخره استرس طبیعیه و مربی ها به هر نحوی شده با اشاره با توضیحات خواستن که با فراگیر را صحبت کنیم. این بال اوزونه که من از این بال هم دارم. ببینید اوایل صبح واقعا بادمون ضعیف بود، یک کوچولو به شرق میزد و معمولا تیک آف رو خیلی سخت میکرد. ببینید بال کامل یا میخوابه یا اینکه به خاطر این گاستیک بودن هوا تاک میکنه. این دستاشو بالا گرفته. شما وقتی که میخواید تیک آف کنید باید یک کوچولو فشار زیر بال رو تو این شرایط هوایی حفظ کنید. خب یه تیک آف ببینیم. حرکت دستا رو دقت بکنید، یعنی شما زیر بال وقتی حسش میکنی بال به سمتی که متمایل میشه و میخواد بخوابه، شما باید قدمات رو به اون سمت بردارید که دقیقا زیر وسط بال قرار بگیره. این باعث میشه که بال بالا سرت قرار بگیره همیشه. هنوز تا چند متر از اون لبه تیک آف جدا نشده بود، هنوز فشار زیر بال رو حفظ کرده بود. این هم همینطور دقت کنید. این که مثلا 50 متر 60 متر دورتر میشن سعی میکنن که سیت بشن. و اینجا دقت بکنید، ببینید پیشروی باد شرق اونقدر قوی بود اون روز نزدیکای ظهر، پیشروی که وجود نداشت، حتی بال رو سعی داره که به عقب بکشونه و شما گلاید منفی رو اینجا داشتی که خب با تکنیک هایی میتونستی حداقل سر جات هاور بشه. حتما قدم های بلند، دویدن قوی، البته بستگی به سرعت باد داره، ولی خب قدم های بلند و قوی قطعا تیکاف امن‌تر و آسان‌تری به شما میده. گفتم دیگه باد نما خیلی مهمه. حتما وقتی میخواید تیک آف کنید و وقتی میخواید لند کنید باد نما رو بگردید پیدا کنید. در محل استراحت سایت پاراگلایدر مهدی رجه هست و میتونید اونجا زیر سایه استراحت بکنید. اگر در افق این تصویر هم نگاه کنید در روبروی دودی دیده میشه. اون دود دقیقا نشون میده که جهت باد به چه نحویه. هرچند مثلا خود جهت سایت، جهتی که اونجا باد نما نشون میده با جهتی که رو دشت هست فرق داره و همه اینا باید دقت بکنید و ببینید چجوریه. دیدید اون حرکتی که موقع اون لبه تیک آف داره انجام میده، دوتا محکم بریک زد، اون حرکت ها اشتباه کاملا، چون بریک مثل ترمز بال هست و قطعا شما وقتی بال رو آوردی بالای سرت و با سرعت داری میدوی یهو و مثل ماشین دیگه گاز میدی که بره تو پرواز بیا یهو ترمز رو بگیری، قطعا
فوتبال از اون حالت اصلیش و اون فرم استانداردش و حالت پروازیش خارج میشه. ببینید گوشه بال رو، به خاطر اینکه گفتم باد شرق داریم، و اینجا دیگه به مهارت خلبان بستگی داره که چجور اینو کنترل بکنه که بال نخوابه یا بتونه به پرواز در بیاد. یه تیکاف دیگه. و اکثرا این بالها که میبینید، حالا بیشتر اطلاعات در مورد بالها با مصاحبه که با اساتید خواهم داشت تو ویدیوهای دیگه معرفی میکنم، این بالها بیشتر یک و دوی بالا یا کامپ هستن که برش بالایی تو هوای تو سرعت باد بالا دارن. مثلا بود اونجا مثلا با بال یک واقعا تو این شرایط سرعت باد شرق بالا نمیشه پرواز کرد، چون بال یک هیچ پیشروی نداره و شما رو گلاید منفی بهتون میده و از محل لند دورتون میکنه، و این خب ممکنه تو جنگل فرود بیاید، ممکنه جایی که از نظر ایمنی خوب نیست مجبور باشید که لند کنید. ببینید سرعت باد اونقدر بالاست که هاور میکنه. آقا محسن عزیز دارن برای تندن هارنس رو میدن. سالش جان چطوری؟ آقا خیلی خوب بود پرواز، حظ کردم واقعا، برای اولین بار دوست تندم رو دوست داشتم. حالا این بچه ها رو دوست رو برای بریم بالا. بربت برم موفق باشیم. ببینید این خلبان که من روش زوم کردم، به حرکت دستاش نگاه کنید و به حرکت پاهاش. ببینید چرا اصلا میره این ور و اون ور؟ به خاطر اینکه بال بالای سرش به خاطر تغییر جهت باد بازی میکنه و این مجبور میشه که با این حرکت دست و پاهاش و حرکتایی که به سمت چپ یا راست میکنه بال رو کنترل کنه و از کنترلش خارج نشه. این بستگی به مهارت خلبان داره که چقدر بتونه این کار رو دقیق و درست انجام بده. مربیا دائما دارن با فراگیرها کار میکنن، سعی میکنن که به صورت ریورس، به صورت گرن هندلینگ یا هر چیزی، نکاتی که لازم هست برای یه پرواز سیف به فراگیر یاد بدن. من خیلی ممنونم از مربیانی که تو مهدی رجب فعالیت کردن بود و اجازه دادن که من این ویدیوها رو از توضیحاتشون، از تمریناتشون ضبط کنم. مهدی رجب واقعا زیباست، واقعا اگر هم سایت بسیار تمرینی خوبیه، هم آب و هواش خوبه، بالاخره طبیعت زیبایی هم داره. این ریورس کار کردن خیلی کمک میکنه که مهارت یه خلبان تو کنترل تیک آف بال تو تیک آفش افزایش پیدا کنه، و قطعا حتما تمرینات خیلی زیادی باید تو بادهای مختلف، بادهای گاستیک، بادهایی که دائما جهتشون عوض میکنه انجام بدید، و این باعث میشه که تیک آف و حتی لند خیلی سیفی داشته باشید. بله اینجا هم دیدید که با اینکه این خلبان ماهری هم هست، هارنس ریس داره، ولی خب جهت باد و گاستی هم اذیتش داره. لازم هست که مثلا تو سایت هایی مثل تپه اردشیر یزد ریورز خوب تو باد مثلا
بالای 25 تا کار بکنید که بتونید تو این شرایط با مهارت کامل تیک آف بکنید. بله، مارشال سایت مهدی رجه هست با جسی سگ سایت، خیلی آدم درست و قانونمندیه. ایشون هم که فقط داد و بیداد میه، یه پیکان داره تو کل سایت، بچه ها رو خلبانه رو از لند میاره بالا. مثلا طرز صحبت کردنش بلنده، ببینید چه زیباست، واقعا خوشگله. فشار زیر بالو حفظ کرده، همچنان به حرکتش مایل به سمت شرق هم داره حرکت میکنه. همینطوریشون ما اصلا نباید گول بخورید. ما یه لیفتای کاذبی داریم موقع تیکاف که ممکنه حتی شما رو بلند کنه، ولی هر آن ممکنه دوباره بیاره پایین، و شما باید تا زمانی که از لبه تیکاف جدا نشدید به دویدنتون و شیرجه هاتون و جهش هاتون ادامه بدید. و میتونم بگم یکی از مهمتر نکاتیه که خیلی از بچه هایی که تجربه کمتر، تمرین کمتری دارن، این لیفت های کاذب نباید باعث بشه که فکر کنن که به پرواز در اومدن، و دائما تا اون لبه که معمولا دیگه بعد از اون قطعا به پرواز در میان به دویدنشون ادامه بدن. بارها و بارها تو این ویدئو تو تیکاف های مختلف شما دیدید که لیفت های کاذبی میده، 1 متر، 1.5 متر، 2 متر بلند میکنه، ولی دوباره میاد پایین و بچه ها دوباره به دویدنشون ادامه میدن. در مورد تاپلند ها و پروازهای تندم حتما ویدئوهای دیگه دارم، به زودی منتشر میشه، حتما اونا رو ببینید و نظرتون رو بگید. بچه ها سعی کنید این ویدئوها رو حتما جای مختلف منتشر بکنید، به لحاظ اینکه ما تو جذب توریست، مخصوصا توریسمای ورزشی که یه توریسمای واقعا به نظری که مثلا درآمدزا هست، ارزاوری خیلی بالایی داره، سعی کنید حتما ویدئوها رو، لینکش رو برای دوستانتون، برای خیلی جاها شیر کنید، بفرستید. این کمک میکنه که ما داشتیم دیگه، الان من چندین مورد پیام بهم میاد که آقا ما میخواییم بیاییم مثلا سایت رامیان، سایت مهدی رجه پرواز کنیم. خب من کاراشون رو انجام دادم، هماهنگیاشون رو انجام دادم و سعی کردم که توی این مورد کمکشون کنم. من دیگه ویدئو رو خیلی دیگه طولانیش نکنیم، تقریبا حدودا فکر کنم نزدیک 70-80 تا تیکاف رو نشونتون دادیم، و این چوپان هم که اون گوسفنده مال ایشون بود دیگه، داره نگاه میکنه به پروازها. خواهشم اینه که سابسکرایب کنید، نظراتتون رو حتما بگید، و اگر تا آخر ویدیو دیدید، برای ایران زیبامون حتما این ویدیو رو منتشر کنید و برای دوستانتون بفرستید، و حتما کانال بنده رو سابسکرایب کنید که انشاءالله بتونید قدمی برداریم برای اینکه ایرانمون رو به کل دنیا معرفی کنیم. شما رو به خدای بزرگ می سپارم، ان شاءالله که همیشه موفق و معید باشید.